درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک پتو موتیفی بسیار جذاب، زیبا و جدید دیگه. امروز قرار هست با هم دیگه پتو گل ناویا رو با هم بافت بزنیم. البته شروع بافت هست، یواش یواش ادامه بافت رو هم تو آموزش‌های بعدی با هم. این کار بسیار زیبا از 4 مدل موتیف تشکیل شده. همینطور که می‌بینید موتیف شماره 1 فوق‌العاده جذاب و زیبا، موتیف شماره 2 و موتیف شماره 3 که 3 تا موتیف گل هستش. موتیف بعدی از موتیف برگ تشکیل میشه که برگ ها کنار هم دیگه قرار میگیره در ادامه و بافت بسیار زیبایی رو به همون میده. برگ های کوچیکی رو که با هم بافت میزنیم و اون رو تبدیل به مربع میکنیم در ادامه. هر اندازه هم که دوست داشته باشید میتونید این موتیف پتوتون رو بزرگتر، کوچیکتر، دیگه اندازه سایز دست خودتون هست. برای رنگ بندی این کار هم من از 6 مدل رنگ استفاده کردم، 6 نوع رنگ. بعد اومدم همینطور که میبینید جا به جا رنگ ها رو تغییر دادم. الگوی خاصی نداره، میتونید رنگ هاتون رو فانتزی انتخاب کنید یا رنگ هایی که حالا طبیعی تر باشه دیگه، اونها سلیقه‌ای هست. من با کانوای آکریل بافت و قلاب شماره 3 میل اون رو بافت زدم. اندازه یکی از این موتیف ها رو هم بهتون بگم، موتیف ها همه یک اندازه هستش. این کار یک موتیف مربع، البته کار اتو نشده است هنوز، 17 سانتی متر هست. حالا قطعا من این رو اتو بزنم یه مقدار بزرگتر هم میشه. یک موتیف مربع 17 سانتی متری هستش این کار. و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. ممنونم از همراهی شما عزیزان و درک بسیار بالای شما دوستان عزیزم. خب دیگه همه چی رو فکر کنم توضیح دادم. بریم با هم دیگه آموزش رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون ابتدا میایم یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنید. 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلندمون و درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 1 2 3 درون حلقه 11 تا پایه بلند دیگه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 12 تا پایه بلند. صورت 12 تا پایه بلند در کل بافتیم. حالا نخ حلقه رو کامل میکشیم و بست میزنیم به زنجیره سوم از اون 3 تا زنجیره‌ای که برای شروع رجمون بافته بودیم. یک زنجیره میزنیم و نخمون رو اینجا قطعش میکنیم. برای شروع رج دوم با رنگ بعدی میام از روی همون پایه‌ای که الان قطع کردم نخم رو، البته فرقی نمیکنه، از هر کدوم از پایه ها میتونید وارد بشید. نخمون رو وارد میکنیم، با یک زنجیره اون رو ثابت میکنیم و همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و در ادامه 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3 زنجیره. پایه بعدی میام یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. پایه بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. توی این رج این الگو رو تکرار میکنیم. روی هر کدوم از پایه هامون یک پایه کوتاه میبافیم و 3 زنجیره بینشون فاصله میدیم. به این صورت کامل میکنیم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که برای شروع رجمون داشتیم. دوستان هر رج رو لزوما احتیاجی نیستش که قطع کنید با رنگ دیگه شروع کنید. دیگه همونطور که گفتم رنگ بندی کاملا سلیقه‌ای هستش. میتونید در رنگ‌های کمتری هم استفاده کنید در واقع. برای شروع رج بعدی دوستان دقت داشته باشید که پایه هاتون باید 12 تا پایه کوتاه باشه و 12 تا فضای زنجیره‌ای. برای شروع رج سوم از یکی از پایه ها وارد میشیم، نخمون رو وصلش میکنیم و 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. همونجا پایه بلند میبافم 1 2 و 3 که با اون 3 تا زنجیره شروع رج بشه 4 تا پایه بلند و بست میزنیم روی زنجیره سوم و
اون رو تبدیلش میکنیم به این صورت به یک پایه ذرتی. در ادامه 3 زنجیره میزنم، میام توی فضای بعدی تکرار میکنم. 4 تا پایه بلند میبافم، 2 3 و 4. بست میزنیم روی اولین پایه بلندمون و تبدیلش میکنیم به یک پایه ذرتی. 3 زنجیره و تکرار میکنم. در فضای بعدی 4 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 و 4. بست روی اولین پایه بلندمون و یک پایه ذرتی، 3 زنجیره تکرار میکنم. در پایان رج ما باید 12 تا پایه ذرتی داشته باشیم، 12 تا فضای زنجیری و بست میزنیم روی اولین پایه ذرتی و نخمون رو قطعش میکنیم. برای شروع رج 4 با رنگ بعدی از یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و نخمون رو وصلش میکنیم. 1 2 3 زنجیره میزنیم در کل و به عنوان یک پایه بلند برامون محسوب میشه. همینجا میام 1 شروع به بافت پایه بلند میکنم، 2 و 3 تا پایه بلند میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رج میشه 4 تا پایه بلند. ذرتی رو کار ندارم، رها میکنم. میام در فضای زنجیره‌ای بعدی الگو رو تکرار میکنم. 4 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 و 4. توی این رج توی همه فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و 4 تا پایه بلند میبافیم و ذرتی ها هم که رها میشه. به این صورت الگو رو تکرارش میکنیم. برای شروع رج 5 با رنگ بعدی همون جایی که دوستان نخمون رو قطعش کردیم، بست زدیم و قطع کردیم، همونجا میایم قلاب رو وارد میکنیم و یک زنجیره میزنیم. همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم. پایه بعدی رو رها میکنم، میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و این الگو رو تکرار میکنیم دور تا دور کارمون. یک پایه رها بعدی، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه رها بعدی، یک پایه کوتاه. به این صورت برای شروع رج 6 با رنگ بعدی بافت رو شروع میکنیم. ببینید دوستان ما اینجا جایی هست که بست زدیم، نخمون رو قطعش کردیم. خب حالا بافت روی پایه بلندهای رها شده رج 4 قرار هست انجام بشه. به این صورت که قلاب رو از روی یکی از این پایه های رها شده وارد میکنم، یک نخ میگیرم، یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. حالا این پایه کوتاه رج 6 رها میشه، میخوام بیام روی این پایه بلند که رها کردیم بافت بزنم. قلاب رو از زیر فضای زنجیره‌ای وارد میکنم، از پشت روی پایه بلندم یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم. باید دیگه تکرار کنیم. پایه کوتاه ها رها میشه، میام روی پایه بعدی، پایه رها شده بعدی، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. از پشت باف قلاب رو وارد میکنم روی پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره روی بافت، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. از پشت باف قلاب وارد میشه، یک پایه کوتاه و 3 زنجیره. این شکل بافتمون هست و به همین ترتیب کار رو کامل میکنیم و رج رو به انتها میرسونیم.
در آخر رج بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که برای شروع رج داشتیم، یک زنجیره و نخمون رو اینجا کاتش میکنیم. به این صورت پایان رج ششم. برای شروع رج هفتم با رنگ بعدی از یکی از این فضاهای 3 زنجیره‌ای که بافتیم توی رج قبل و با رنگ سبز بافتیم، بافت رو شروع میکنیم، 3 زنجیره میزنیم و همونجا 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 و 3 که با 3 تا زنجیره شروع رج روی هم بشه 4 تا پایه بلند و بست میزنیم روی سومین زنجیره و اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنیم. 3 زنجیره میزنیم، میایم توی فضای بعدی، الگو رو تکرار میکنیم با 4 تا پایه بلند. به این صورت یک پایه ذرتی میبافیم. تکرار رج سوم هست و 3 زنجیره میزنیم و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. در نهایت همون 12 تا پایه بلند رو باید داشته باشیم و 12 تا فضای 3 زنجیره‌ای. برای شروع رج هشتم از یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم که روی هم بشه 4 تا پایه بلند. رج هشتم تکرار رج چهارم هست که توی هر کدوم از فضاهای زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند میبافتیم و ذرتی ها رو هم که رها میکردیم. خب به همین صورت درست تکرار این رج هست. توی همه فضاهای زنجیره‌ای هر کدوم 4 تا پایه بلند میبافیم. برای شروع رج نهم در واقع تکرار رج پنجممون هست. الان رج پنجم ششم رو ما باید توی رج نهم و دهم تکرارش کنیم. حالا من یک کوچولوش رو دوباره میگم. همونجا که نخمون رو قطعش کردیم، میایم نخ رو وصل میکنیم و یک زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و 3 زنجیره، یک پایه رو رها میکنیم، میایم روی پایه بعدی، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه کوتاه و به همین روش الگو رو تکرار میکنیم. همونطور که گفتم تکرار رج پنجم هست. یک پایه رها بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و به همین روش الگو رو تکرار. خب من رج رو به انتها رسوندم. برای شروع رج دهم در واقع تکرار رج ششممون هست. این پایه همون جایی که نخمون رو قطع کردیم، البته فرقی هم نمیکنه هر پایه‌ای. به پایه کوتاهش کار نداریم. پایه بلندهای رها شده، روی پایه بلند رها شده قلاب رو به این صورت وارد میکنیم و نخ میگیریم، یک زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و 3 زنجیره میزنیم. به این پایه کوتاه کار ندارم، از پشت باف قلاب رو وارد میکنم، روی پایه بلند رها شده یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. این پایه کوتاه رها میشه، روی پایه بلند رها شده یک پایه کوتاه، 3 زنجیره. بعدی از پشت وارد میشه، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و به همین صورت الگو رو تکرار میکنیم. چون تکرار هست من خیلی دیگه روش مانور نمیدم. به همین صورت دور تا دور کارمون الگو رو کامل میکنیم و در ادامه میایم برای مربع کردن موتیفمون. خب برای شروع رج 11 دیگه بعد با رنگ زمینه بافتمون کار رو ادامه بدیم. میخوایم مربعش کنیم دیگه، پس باید 4 تا گوشه داشته باشیم. من الان قسمتی رو که میبافم از گوشه میخوام شروع به بافت کنم. ببینید بافت کجا انجام میشه. کار رو که به چرخونیم پشت بافتمون، این فضاهای
رنگمون فضاهای زنجیره‌ای زرد رنگ. خب توی این فضاها ما قرار هست بافت انجام بدیم. از یکی از فضاها فرقی نمی‌کنه. میایم نخمون رو وصلش میکنیم و 1 2 زنجیره به عنوان یک پایه بلند نیمه. همونجا 2 تا پایه بلند نیمه دیگه هم میبافم و همه رو یکی میکنم، یک خوشه. 2 زنجیره میزنم. 2 بار نخسر قلاب میام توی همون فضا خوشه میبافم با 3 تا پایه دوبل نیمه. 2 و 3. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، 2 زنجیره و تکرار میکنم توی همون فضا با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه و 3. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. این گوشه بافتمون هست که توی هر 3 ضلع دیگه همون رو تکرارش میکنیم و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم. بیام توی فضای زنجیره‌ای زرد رنگ اشتباه نگیرید. خب 1 پایه بلند میبافم، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه متوسط، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد تکرار میکنم 1 پایه متوسط و 3 زنجیره. پایه بعدی میشه پایه بلند، 3 زنجیره و حالا میام توی پایه فضای بعد دیگه گوشه دوم بافتم رو شکل میدم با 3 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم و همونجا ادامه میدم با 3 تا پایه دوبل نیمه، 1 خوشه، 1 و 2 زنجیره میزنم. همونجا ادامه میدم با 3 پایه بلند نیمه، 1 خوشه میبافم. بین خوشه ها هر کدوم 2 تا زنجیره میزنیم، ولی از اون به بعد بین پایه ها 3 تا زنجیره میزنیم و الگو رو تکرار میکنم. فضای بعدی 1 پایه بلند، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه متوسط، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیر، فضای بعد 1 پایه متوسط و 3 زنجیره، فضای بعدی 1 پایه بلند و 3 زنجیره میزنم. حالا گوشه بعدی دیگه میشه گوشه بافت من که به همین صورت اون رو ادامه میدم. ببینید 2 تا گوشه رو بافتم، یک گوشه الان اینجا شکل میدم و به همین صورت تکرار میکنم. این هم که پشت بافتمون به این صورت در میاد. خب به همین روش کاملش میکنیم. خب در آخر رج 3 تا زنجیره رو زدیم، میایم بست میزنیم روی اولین خوشه‌ای که با پایه بلند بافته بودیم. برای شروع رج 12 با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 3 زنجیره همینجا، 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2 که رو هم میشه 3 تا پایه بلند و میام روی خوشه‌ای که با پایه دوبل بافته شده این وسط 2 تا پایه بلند میبافم. این گوشه جدید من هست. 2 زنجیره میزنم توی همون فضا، 2 تا پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم. میام در فضای زنجیره‌ای بعدی که تو گوشه هست 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم و این گوشه بافت رو باید تکرار کنیم. ادامه میدم. از این به بعد توی هر کدوم از فضاهای زنجیره‌ایمون تا به گوشه برسیم 3 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 و 3
و اون رو ادامه میدم. توی هر کدوم از این فضاها هر کدوم 3 تا پایه بلند بافت میزنیم. تکرار کنیم. خب ببینید به این صورت من پایه بلندها رو بافتم. توی هر فضا 3 تا پایه بلند بافتم تا به گوشه دوم بافتم رسیدم. خوشه رها میشه. در اولین فضای زنجیره گوشه ادامه میدیم. دیگه تکرار از اول رج هست. 3 تا پایه بلند میبافیم. روی خوشه وسط که با پایه دوبل بافته شده بود ابتدا 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و همونجا تکرار میکنم 2 تا پایه بلند رو. در فضای زنجیره‌ای بعدی 3 پایه بلند رو تکرار میکنم و ادامه میدم. دوباره از اولین فضا توی هر کدوم از فضاها 3 تا پایه بلند میبافیم تا به گوشه سوم بافتمون برسیم و در گوشه سوم هم که الگو تکرار میشه. خب ببینید این گوشه بافت رو به این صورت در میاد. به همین شکل دور تا دور الگوی کارمون رو کاملش میکنیم. بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رجمون. برای شروع رج 13 و پایان موتیف مربعمون 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند و روی پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند می بافیم تا برسیم به گوشه بافتمون. در فضای زنجیره گوشه بافت گوشه میرم با 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند دیگه می بافم و الگو رو تکرار میکنم. توی این رج روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند بافت میزنم و به این ترتیب ادامه میدیم. دیگه زنجیره هم نمیزنیم و به همین صورت ادامه میدیم تا به گوشه بعدی برسیم. توی گوشه بعدی همونطور که گفتم 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند میبافیم و الگو رو ادامه میدیم. خب ببینید این الان گوشه بافت من هست که توی 3 تا قسمت دیگه هم به همین صورت اون رو کاملش میکنم. رج رو که به انتها رسوندیم میتونیم به روش معمولی بست بزنیم یا اینکه به این روش نختون رو قطع کنید. به پایه بلند اول 3 تا زنجیره کار نداریم. به پایه بلند اولمون نخمون رو میاریم و به این صورت اتصال میدیم در واقع و این نخ رو میبریم پشت کار میچرخونیم و پنهونش میکنیم و تمیزکاریش رو هم انجام میدیم. خیلی نمیکشیم نخمون رو و به همین صورت. حالا من در ادامه اون رو تمیزکاریش رو انجام میدم. خب دوستان به این ترتیب ما موتیف شماره 1 رو از پتو بسیار زیبای گل ناویا رو با هم دیگه بافت زدیم. موتیف شماره 1 رو بافتیم و میریم در ادامه موتیف های 2، 3 و 4 رو با هم دیگه آموزشش رو داشته باشید.